وقت خوش شنوندگان عزیز رادیو یک دنیای بهتر، امیدوارم که هر جا هستین ایام به کام باشه و شنونده رادیو یک دنیای بهتر نیز باشید. دوستان عزیز، این برنامه ویژه هست با دو اطلاعی از طرف حزب کمونیست کارگری ایران حکمتی است در رابطه با رفراندوم، سنگری پوشالی در مقابل سرنگونی طلبی و همچنین اطلاعی هست در رابطه با 8 مارس روز جهانی زن. رادیو یک دنیای بهتر همونطوری که میدونین برنامه های زنده خودش رو بر روی طول موج 100.2 مگاهرتز از شهر یوتوبر روزهای یک شنبه پخش میکنه، اما امروز بنابرای ضرورتی که بود دوست داشتیم با شما عزیزان لحظات چند رو با دو تا اطلاعی از طرف حزب حکمتی است باشیم. همراه ما باقی بمانید. رفراندوم، سنگری پوشالی در مقابل سرنگونی طلبی. جامعه ایران مانند کوه آتشفشان در غلیان هست و وحشت از سرریز کردن مجدد امواج آتشین سرنگونی خواهی کل نظام اسلامی و کار به دست دادنش را در وحشت و کابوسی سنگین فرو برده است. این خصوصیت دوره‌های تحول انقلابی و پایان رژیم‌های استبدادی است که در مقابل فشار پایینی‌ها در بدنه و حاشیه حکومت‌ها پرچم‌های دفاع از قانون اساسی و اصلاح نظام برافراشته می‌شود. بنی احمدهایی که دیر رسیدند و هدفی جز دفاع از حکومت و بقای وضع موجود ندارند. بیانیه 15 نفر از فعالین ملی مذهبی و اصلاح طلب برای برگزاری رفراندوم و گذار به نظامی سکولار و دموکراسی پارلمانی را حتی نمیتوان تلاشی از این نوع دانست. اینان که عمدتاً در استقرار و بقای رژیم سهم ایفا کردند، در دوره‌های مختلف از اسلام و حجاب و رژیم جنایتکار اسلامی دفاع آتشین کردند، امروز در عقبه جامعه هم قرار ندارند. مردم میگویند مرد بر جمهوری اسلامی، خواهان سرنگونی اند و رفراندومچی ها از خامنه ای و سازمان ملل میخواهند که برایشان جهت گذار از نظام به طرق مسالمت‌آمیز رفراندوم برگزار کند. اینها درست زمانی از مسالمت‌جویی سخن می‌رانند که اصلاح طلبی اسلامی و کل نمادها و ارزش‌های حکومت اسلامی در خیابان‌ها اجتماعاً و با صدای رسا باطل اعلام شده است. این مسالمت‌جویی که دیگر میان طیفی از فعالین سیاسی و نیروهای اپوزیسیون ایران به یک موتاسیون ژنتیکی ارتقا پیدا کرده است، نه در تقابل با توحش اسلامی حاکمیت و شکنجه و قتل معترضین، بلکه علیه مردم، علیه عمل انقلابی، علیه سرنگونی طلبی، علیه رادیکالیسم، علیه کارگر و علیه سوسیالیسم است. بحث رفراندوم طی سالهای طولانی توسط طیف‌های مختلف بورژوازی ایران، اعم از ملی اسلامی و پروغربی، طرح شده و هر بار مفتضحانه شکست خورده است. رفراندوم طرحی جادویی و نسخه‌ای برای تمام فصول نیست. یک مکانیزم شبه دموکراتیک برای یک همه‌پرسی موضوعی است که تنها می‌تواند تحت شرایط خاصی برگزار شود و ضرورتاً راه حل مناسب پاسخ به هر معضلی نیست. هر مسئله مطرح در جامعه ضرورتاً راه حل دموکراتیک ندارد. در بسیاری اوقات به طرق انقلابی بسیار ریشه‌ای‌تر و واقعی‌تر میتوان پاسخ مسئله و سوال مورد نظر را داد. اما حتی بحث بر سر سوال رفراندوم، شرایط رفراندوم، ابزار و چگونگی اجرای رفراندوم و مجری رفراندوم هم نیست. بعید است که امضا کنندگان این بیانیه غیر جدی بودن و غیر عملی بودن طرحشان را متوجه
نباشند. چه کسی نمیداند که خامنه ای برای نفی نظام رفراندوم برگزار نمی کند؟ اگر این طور هست پس طرح آن چه ضرورتی دارد؟ اینجاست که این طرح هدفی فراتر از جنبه سوری و اجرایی آن دارد. وقتی روحانی در متن بنبست و تلاشی رژیم از رفراندوم در مورد موضوعات مورد اختلاف حرف می زند و جناح‌ها آن را به وسیلهی برای کشمکش و صحنه‌سازی سیاسی بدل می کنند، اپوزیسیون مجاز و حاشیه حکومت هم که یک پا در حکومت و دفاع از حکومت و یک پا در طرح‌های آلترناتیو سازی دارد، با طرح این موضوع هم‌آوایی‌اش را با اپوزیسیون راست ایران علیه مردم کارگر و زحمتکش و عمل انقلابی اعلام می کند. رفراندوم خواهان هر دعوای درون خانوادگی و درون طبقاتی داشته باشند در یک امر مشترکند و آن ایجاد نقطه سازش هایی سر راه مبارزه مردم برای یک تعیین تکلیف رادیکال با جمهوری اسلامی است. از رضا پهلوی و اپوزیسیون پروغرب تا جمهوری خواهان و ملی اسلامی های طرفدار روحانی و خاتمی و اکثریتی توده ای ها و ملیون، همه و هر کدام به نوعی خواهان رفراندوم و انتخابات آزاد و گزار مسالمت آمیز هستند. همه علی‌رغم دعوای تاریخی مشروط مشروعه علیه عمل انقلابی هستند. تفاوت این است که امروز اصلاح طلبانی که تا همین چند ماه پیش در مضحکه انتخابات شرکت می کردند و مردم را به شرکت در این نمایش اسارت و تحقیر شعور مردم فرا می خواندند، خود اعلام می کنند رژیم اصلاح ناپذیر است. اگر رژیم اصلاح ناپذیر است و فی الحال مردم علیه آن در ابعاد توده‌ای به پا خواستند، طرح مجدد این شعار و تأکید روی مسالمت جویی، دفاعی سیاسی و صد البته ارتجایی از حکومت اسلامی و تلاش برای زدن ترمزی بر عمل رادیکال در جامعه است. تلاشی عبث، بیهوده، از سر بن‌بست و ورشکستگی جنبش اصلاحات دینی و اعلام پایان جمهوری اسلامی است. اینها از جامعه بسیار عقبتر هستند. طرحشان پوچ و بی‌محتواست و غیر جدی و ضد انقلابی است. رفراندوم در خیابان‌ها برگزار شد و توسط دنیا رؤیت شد. جمهوری اسلامی باید برود. حجاب و اسلام و استثمار باید برچیده شود. حال عده‌ای در اپوزیسیون راست ایران می‌گویند باشد جمهوری اسلامی برود، اما مسالمت آمیز برود. اساس نظام حفظ شود، ماشین دولتی و دستگاه لفتلیس دین بماند، آخوند حکومتش خودش رفراندوم بگذارد، سازمان ملل هم نظارت کند که تقلب نشود، اما مردم به خانه هایشان بروند و کارگران به ساحت مقدس سرمایه دست رازی نکنند. رفراندوم نه اولین و نه آخرین چتر نجات رژیم و نقطه سازش بورژوازی ایران در مقابل امواج مبارزه انقلابی است. از این ایستگاه ها تا یک پیروزی کارگری زیاد خواهیم دید و کمونیسم کارگری و حزب حکمتیس مصمم است که یک به یک آنها را در میدان سیاست و عمل انقلابی در هم شکند. کارگران، مردم آزادی خواه و انقلابی، رفراندوم و هر عنوانی از این جنس که در سیر مبارزه انقلابی برای سرنگونی جمهوری اسلامی طرح می شود، باید به عنوان یک پارازیت برای ایجاد اغتشاش و تقابل با امیال و آرزوهای وسیع جامعه دیده شود و به همین عنوان نیز با آن مقابله گردد. رفراندومچی های امروز البته خودشان نیروی نیستند، اما به لطف رسانه هایی که همین خط را دارند سر و صدا دارند. همان هایی که دهه های طولانی جامعه و سیاست واقعی و مبارزه مردم را تا
تحریف کردند و منکر شدند و در عوض خمینی و خاتمی و خامنه‌ای و دیگران را به مردم فروختند. همانها نیز تریبون طرح رفراندوم شدند. در فقدان این امکانات کسی کمترین توجهی به شعارهای از این دست نمی کرد. حرف مردم روشن است. نه به رفراندوم، مرگ بر جمهوری اسلامی، نه به مماشات با رژیم، زنده باد عمل انقلابی، نه به شرکای دیروز و امروز رژیم اسلامی، زنده باد انقلاب و مبارزه انقلابی علیه وضع موجود. مرگ بر جمهوری اسلامی، زنده باد آزادی، برابری، حکومت کارگری، زنده باد جمهوری سوسیالیستی، حزب کمونیست کارگری ایران حکمتی است. 26 بهمن 1396، 15 فوریه 2018. دوستان عزیز، اطلاعی دیگری نیز از طرف حزب حکمتی است به دست ما رسیده که توجهتون رو به این اطلاعی نیست که موضوعیت داره جلب میکنیم و باتون ایام خوبی رو براتون آرزو خواهیم کرد. 8 مارس علیه حجاب اسلامی، علیه جمهوری اسلامی. میدونیم که 8 مارس روز جهانی زن است. 8 مارس روز جهانی زن، روز مبارزه برای آزادی و برابری فرا می‌رسد. 8 مارس امسال روزی مهم و تعیین کننده است. جامعه ایران در آستانه یک تحول انقلابی به سر می‌برد. بیش از یک ماه است که مردم برای سرنگونی رژیم اسلامی زن ستیز به خیابان‌ها آمدند. فریادهای جمهوری اسلامی نمی‌خواهیم در خیابان‌ها تنین انداز شده است. زنان آزادیخواه مبارز علیه حجاب اسلامی این بیرق رژیم و جنبش زن ستیز اسلامی را به شکل آشکار و علنی به پیش می‌برند. ده ها زن به علت اعتراض علنی به حجاب اسلامی به زندان افتادند. جنبش آزادی زن به دنبال اعلام جنگ علنی و آشکار علیه رژیم اسلامی قصد عقب نشینی ندارد. مبارزات سرنگونی طلبانه توده های مردم با مبارزه علیه حجاب اسلامی و آپارتاید جنسی در هم تنیده است. جنبش آزادی زن آگاه است که برای کسب حتی یک خواست کوچک خیش نیازمند سرنگونی رژیم اسلامی است. از این رو عزم جزم کرده است که به همراه جنبش انقلابی مردم جمهوری اسلامی را به زیر بکشد. مبارزه زنان برای آزادی و برابری آنچنان وحشتی بر وجود این نظام ضد زن و عقب مانده انداخته است که بخشی از سخنگویانش از گوشه و کنار بیرون آمده و اعلام می کنند حجاب نباید اجباری باشد. اشتباه کردیم، حجاب را بر زنان تحمیل کردیم. اینها تمهیدادی است نه تنها برای حفظ رژیم اسلامی بلکه برای حفظ حجاب اسلامی و اسلام است. اسلامشان دارد برباد می رود. پیروزی جنبش آزادی زن در مرزهای ایران محدود نمی ماند. تأثیرات آن بر کل دنیای تحت حاکمیت اسلام حس خواهد شد. جنبش آزادی زن پرچم‌دار مبارزه علیه زن ستیزی اسلامی و جنبش اسلامی در کل منطقه است. حزب کمونیست کارگری ایران حکمتی است به استقبال 8 مارس می رود و مردم ایران را فرا می خواند که این روز را به روز گسترش مبارزه برای تعیین تکلیف جدی علیه موجودیت رژیم اسلامی تبدیل کنند. در این روز باید با صدای رسا فریاد برآوریم: مرگ بر جمهوری اسلامی، مرگ بر حجاب اسلامی، مرگ بر آپارتاید جنسی، مرگ بر نظام ضد زن. زنده باد آزادی و برابری. حزب حکمتی است برای آزادی واقعی و بدون قید شرط زنان و برابری کامل و واقعی زن و مرد مبارزه می کند. برنامه یک دنیای بهتر، برنامه حزب مطالبات آزادی خواهانه و برابری طلبانه زنان و شرایطی که این آزادی و برابری قابل دستیابی است تدوین و ترسیم کرده است. حزب با تمام قوا برای سرنگونی جمهوری اسلامی مبارزه می کند و می کوشد
که انقلاب توده های و برابری کامل و واقعی زن و مرد را تضمین و تضمین کند رهبری نماید. حزب کمونیست کارگری ایران حکمتی است، زنان آزادیخواه و برابری طلب را فرا می‌خواند که به صفوف حزب بپیوندند تا با هم و در کنار هم این رژیم و نظام زن ستیز را به زیر کشیم و دنیایی بسازیم که در آن زن ستیزی، تبعیض جنسیتی، فرودستی زنان، ستمکشی زنان، سرکوب زنان و خشونت علیه زنان خبری نباشد. زنده باد 8 مارس، مرگ بر جمهوری اسلامی، مرگ بر حجاب اسلامی، مرگ بر آپارتاید جنسی، آزادی، برابری، حکومت کارگری، زنده باد جمهوری سوسیالیستی. حزب کمونیست کارگری حکمتی است 26 بهمن 1396 15 فوریه 2018. دوستان عزیز و بینندگان گرامی رادیو برای یک دنیای بهتر، ممنون که این فرصت رو با ما شریک شدید و به دو اطلاعیه از طرف حزب حکمتی است توجه فرمودید. برای همه تون ایام خوبی را آرزو میکنیم. به امید دیدار در یک شنبه برنامه لایو دیگه رادیو یک دنیای بهتر. ایام بکام.